سندروم تخمدان پلیکیستیک PCOS تنبلی تخمدان. امروز مباحثی که میخوایم راجبش صحبت بکنیم که خیلی از خانم ها باهاش درگیر هستن این مورد هستش. ابتدا صحبت میکنم راجب این که اصلا چه علائمی داره، باعث چه مشکلاتی میشه و اینکه چی کار بکنیم که بتونیم این رو مدیریتش بکنیم، بهبود بدیم و اینکه چه ورزش های ممنوع هستش. برای اینکه پیدا بکنیم علائم رو توجه میکنیم به اینکه آیا پریودهای نامنظم دارید یا نه. این اگه پریودهاتون خیلی نامنظم شده یا اینکه در طول سال کمتر از 8 بار پریود میشید، بعد بررسی بکنید که آیا تخمدان پلیکیستیک دارید یا نه. مورد دیگه افزایش وزن هستش. معمولا افرادی که دچار این مسئله میشن چاقی رو تجربه میکنن. البته در همه افراد اینطور نیستش. جوش، آکنه، این مورد هم خیلی شایع هستش و کلا هورمون‌های مردانه در خانم‌هایی که دچار این مسئله هستن خیلی افزایش پیدا میکنه، یعنی کسانی که سندروم تخمدان پلیکیستیک رو دارن و بنابراین موهای زائد در این خانم‌ها دیده میشه و این افراد ریزش مو رو ممکنه تجربه بکنن و بنابراین خیلی لازم هستش که مدیریت داشته باشید روی نحوه زندگیتون، لایف استایلتون رو تغییر بدین. مهمترین چیز بحث تغذیه هستش. تغذیه‌تون رو باید ببرید به سمت تغذیه سالم. کربوهیدرات ها رو در حد امکان حذف کنید. میوه‌جات و سبزیجات رو اضافه بکنید. از گوشت سفید بیشتر استفاده بکنید و کلا باید خیلی توجه بکنید به نحوه تغذیه‌تون. در کنارش ورزش خیلی به شما کمک میکنه. ورزش های هوازی مثلا پیاده روی، ایروبیک، یوگا و مدیتیشن بسیار به شما کمک میکنه. هم در مدیریت استرستون هم در نحوه زندگی کردنتون به شما کمک میکنه. و بعضی از افراد میپرسن که حالا به واسطه اون دردی که ما تو ناحیه تخمدان داریم آیا بعضی از ورزش ها رو نباید انجام بدیم؟ نه خیر، شما میتونید که حتی ورزش های قدرتی، وزنه، تمام اینها رو تو زندگیتون داشته باشید، اما همواره باید به آستانه دردتون توجه کنید. پس موقع انجام تمرینات ورزشی، حالا هر ورزشی که هستش، اونجایی که به آستانه درد تو ناحیه تخمدان ورود میکنید باید تمرین رو متوقف بکنید و حتما هم تحت نظر پزشک باشید. دارو درمانی اگر لازمه انجام بدید و مهمترین چیزی که باید سعی کنید توی زندگیتون و تغذیه‌تون حذف بکنید شکر هستش که میدونم خیلی براتون سخته، اما به هر حال باید سعیتون رو بکنید که این مورد شکر رو هم حتی المقدور حذف بکنید. این توضیحاتیه که لازم میدونستم براتون بگم. حالا آماده میشیم که با هم یه سری تمرینات خیلی مفید رو در حیطه تخمدان ها انجام بدیم. برای تمرین اول به پشت دراز میکشیم به روش صحیح، یعنی ساعد ها رو میذاریم روی زمین، مهره به مهره تخت پشت رو رها میکنید. میتونید مثل من بالش بذارید زیر سرتون اگه میخواین راحت تر باشید و میتونید 2 تا بالش هم طرفینتون بذارید چون ممکنه لازمتون بشه. پاها رو در حد توان زانوهاتون، پاشنه رو به لگن نزدیک میکنید. از طرفین آروم باز میکنید. کف پاها مماس هستش. دقت کنید که زیر لگنتون نرم باشه. مثلا الان برای من تشک تخت هستش. شما مثلا میتونید یه پتوی چیزی رو تاب کنید زیرتون بذارید که فشار نیاد. بعد دستتون رو به این شکل حالت لوزی مانند در میارین، روی فضای شکم قرار میدین. پس 2 تا بالش هم اگه خواستین طرفینتون بذارید که کاملا پاهاتون رها بشن روی اون 2 تا سطح. بعد آروم شروع کنید به تنفس شکمی، یعنی با دم شکمتون کمی بالا میاد، با بازدم ناف رو درون حفره شکم رها میکنید. به همین ترتیب ادامه بدید. نفس‌های آرام و عمیق شکمی. با هر بازدم هم نافتون رها میشه، هم پاهاتون از طرفین. ادامه بدید. نفس ها از بینی انجام میشن، دهان بسته هست. خب کافیه. حالا میتونید آروم پاها رو به هم برسونید و آماده تمرین بعد بشید. برای این تمرین میخوایم کلا پروانه خوابیده رو با هم تجربه کنید که حتما دستتون رو یا همون پتویی که گفتم
زیر لگنتون قرار میدید. بعد دوباره پا رو به این شکل باز میکنیم. حالا این بار شروع میکنیم بال زدن. مثل یک پروانه آروم و ریز ریز بال میزنی. کف پاها مماس هستش. نفس جاری. ادامه بدید. داخل کشاله محدوده سارتوریوس عضله خیاطه رو کاملا رها نگه دارید. دامنه حرکتتون هم کوتاهه. نفس. ریتمتون رو سعی کنید که ثابت نگه دارید. بسیار عالی. حالا پا رو به هم میرسونیم و یه استراحتی داشته باشید. یه تمرین دو بخشی داریم. همونجور که خوابیدیم پای راست رو خم میکنیم. آروم میاریم رو شکم. یه 2-3 تا نفس بمونید. اگه کمر خیلی حساسه میتونید یه کوچولو پای مخالف رو خم نگه دارید. بعد همین رو تبدیل به پیچ میکنیم. ببینید به این شکل دست مخالف پشت پای، دست راستم هم که صلیب شده. آروم سر رو میچرخونم. 2-3 تا نفس شکمی هم میمونم. کاملا داریم روی تخمدان ها تاثیر میذاریم. خب حالا با سمت دیگه. اول پا رو میارم رو شکمم. یه 2-3 تا نفس حداقل نگه میدارم. بعد به این شکل پیچش رو انجام میدم. سر میچرخه به طرف دست مخالف. باز 2-3 تا نفس شکمی بمونید. با دم شکم پر میشه. با بازدم شکم به داخل میره ولی ضربه نمیزنید. کتفتون جدا نشه. مرسی. برمیگردیم و استراحت میکنیم. خب میرسیم به جفت پای همین تمرین که به این شکل میاریم روی شکم. سوپتا پاوان مکتاسانا رو داریم. خیلی ساده شو البته تجربه میکنیم. یعنی سر رو بالا نمیاریم. بمونه تو همین وضعیت. نفس جاری باشه. برای کمر دردی ها این تمرین خوبه. حالا براتون لینک ویدیوش رو هم میگذاریم. اونایی که کمر درد دارین میتونید استفاده کنید. تو دیسکریپشن هم براتون میذاریم لینکش. مرسی. آروم برمیگردیم استراحت. خب میقلتیم به روی شکم. چند تا تمرین رو به شکم رو میخوایم انجام بدیم. همینجا بهتون بگم که دوستانی که کمر درد دارین وقتی رو به شکم میخوایم قرار بگیرین، حتی اگه ساده میخوایم بخوابین، حتما یه پتوی تا شده بعد زیر شکمتون قرار بدین. حتما این رو رعایت کنید. و کلا تو خم به عقب ها دوستانی که تنگی کانال نخاعی دارید و دوستانی که روزهای اول پریودتونه خیلی عمیق انجام ندید. تمرین ابوالهول رو میخوایم کار کنیم که به این شکل دستا رو قرار میدیم. شانه به این شکل قشنگ سر جای خودشه. بازو عمود به ساعد هستش. پوبیس رو یعنی استخوان تناسلی رو فشرده میکنیم به زمین. روی پامونم که خوابیده پاهای کوچولو فاصله. بعد چانه رو میتونید بکشید بالا. یه 2-3 تا نفس بمونید. مرسی. بعد آروم آروم میبینید آرنج رو باز میکنم میام پایین. اینو میخوام 2 دوره دیگه هم با هم تکرار کنیم. خیلی تمرین خوبیه. جز خم و عقب های خیلی سیف محسوب میشه. خب دوباره پوبیس رو کامل فشرده میکنیم. شانه سر جای خودشه. میتونید چشما رو ببندید یا نگاه به مرکز پیشانی. بعد دوباره میرم برای استراحت. پیشانی رو میذارم رو دستام. عضلات باسن کاملا رها. برای راند 3 آماده میشیم. دوباره میریم تو وضعیت. شانه کاملا سر جای خودش باشه. روی پا فشرده. بسیار عالی. برمیگردیم و استراحت میکنیم. تمرین بعدی مار کبرا هستش که 2 تا وضعیتش رو کار میکنیم. منتها دوستانی که تنگی کانال نخاعی دارید ترجیحاً وضعیت دوم رو انجام ندید. به این شکل که وضعیت اول 2 تا دستمون کنار سینه هستش. میبینید آرنجای من به پایین داره اشاره میکنه. یعنی اینجوری باز نیستش. پاهام هم یه کوچولو فاصله داره. جلوی چانه یا پیشانی رو بذارید روی زمین. بعد با اتکای به عضلات سینه‌ای میایم بالا. یعنی اگه دستتون رو جدا کنید نباید بیافتید. این وضعیت 1 پس خیلی بالا نیومدم. بعد از همینجا میریم به وضعیت 2. باز ببینید آرنج من همچنان خمه ولی اینجا با اتکای دستم اومدم بالا. 2-3 تا نفس میمونم بعد برمیگردم. یه دور دیگه با هم اجرا میکنیم. یه کوچولو استراحت کنید. وضعیت 1 که اگه دستتون رو جدا کنید نباید بیافتید.
از همینجا میریم به وضعیت 2. شانه رها هست، گردن آسوده، 2-3 تا نفس حداقل بمونید، پوبیس فشرده و برمیگردیم. یک بار دیگه بعد از استراحت با هم انجام میدیم. وضعیت 1 باز تست کنید، دستتون رو میتونید جدا کنید و وضعیت 2 نفس جاری باشه، پوبیس فشرده، مرسی و آروم آروم برمیگردیم و استراحت. میخوایم آرده ها شالاباسانا رو انجام بدیم. اینجا من بهتون شالاباسانا رو نمیگم چون ممکنه بعضیا خیلی مشکلات تنگی کانال داشته باشن، برشون سنگین باشه، ولی آرده ها شالاباسانا یعنی نیم ملخ رو میتونید انجام بدید و حتی برای کسانی که مشکلات سیاتیک دارن خوبه. حالا براتون ویدیوش هم میذاریم، دوستانی که مشکل سیاتیک دارین که کامل بتونید تمرین کنید، لینکش هم براتون توی دیسکریپشن میذاریم. خب برای نیم ملخ یا آرده ها شالاباسانا شما باید کف دست رو برگردونین رو به خودتون و جلوی ران بذارید، یعنی 2 تا شستتون روی خط تناسلیه. اگه مچ درد دارین و نمیتونین دست رو زیر ران ببرید، میتونید حالا یه پتوی چیزی اون قسمت قرار بدید. جلوی چانه رو گذاشتم رو زمین، یعنی نوک چانه رو نمیذاریم. ببینید جلوی چانه انگار زمین رو دارید میبوسید. با پای چپ شروع میکنیم که اول روی کلون بالا رونده تاثیر بذاریم. بنابراین پای چپ رو اول خوب میکشم و بعد صاف میبرم بالا. قرار نیست خیلی بالا بیاد چون نمیخوام زانو خم بشه، مهم اون کشش هستش. چانه رو زمین میمونه، حداقل 2-3 تا نفس میمونیم، بعد پا رو برمیگردونیم. مجدد با همین پای چپ تکرار کنید، حداقل یه 2-3 باری با یه پا انجام بدید، بعد میریم سراغ پای دیگه. یکی از بهترین تمرینات هستش برای دوستانی که مشکل تنبلی تخمدان دارن. مرسی. خب برمیگردم. حالا با پای راستم بکشید ببرید بالا. نفس و کشش خیلی خوبه. دوباره پا رو میکشم میبرم، برمیگردم و یه دور دیگه. بسیار عالی. حتما بعد از این تمرین چون 3 تا خم به عقب داشتیم با من مکملش یعنی کانتر پوزش سجده رو انجام بدید. به این شکل میریم به سجده کامل. حالا اگه مثلا مشکل زانو دارید یه چیزی زیر رانتون قرار بدید. قشنگ دستو میکشید. میتونید اگه چاق هستین پا رو باز کنید که شکمتون راحت قرار بگیره روی زمین. بمونید تنفستون شکمی باشه. با دم شکم پر میشه، با بازدم شکم به داخل میره. نفس. بعد آروم آروم قدم بزنید به طرف پاهاتون و آماده تمرین بعدی میشیم. خب میخوایم پروانه نشسته رو انجام بدیم. به این شکل پا رو جمع میکنیم، از طرفین باز میکنیم، کف پاها مماسه، دست رو میتونید حائل کنید و لگن رو به پاشنه نزدیک کنید. همیشه اینو تذکر دادم برای اینکه به زانو فشار نیاد، حتما لگن رو به پاشنه نزدیک کنید. حالا اگه زانوتون خیلی حساسه براتون ویدیو زانو رو میذاریم برای زانو دردی های عزیز، لینکش هم توی دیسکریپشن میذاریم که برید تمرین کنید. دست و دور قسمت پنجه میگیرم، اگه نمیرسه دور مچ میگیرم، پشتم صافه، داخل کشاله کاملا رها هست. شروع میکنم ریز ریز بال زدن. خیلی آرام میتونید چشماتون هم ببندید، فعلا پشت صاف باشه. بسیار تحریک خوبی ایجاد میکنه در ناحیه تخمدان ها، برای رحم هم خوبه، حتی برای پروستات در آقایون. خب حالا اگر که امکانشو دارید آرنجتون رو بذارید روی پاتون و از بیخ کشاله به جلو برید، یعنی پشت اینجوری نباید گرد بشه. ببینید صاف میام پایین و همچنان بال میزنم. اثر بخشی تمرین خیلی بیشتر و متفاوت تر میشه، خودتون الان تجربه میکنید. تنفس جاری باشه. سعی کنید که متقارن کار کنید و ریتمتون رو نگه دارید. بسیار عالی. برمیگردم، پاها رو میرسونم به هم و استراحت میکنم. این تمرین لازمه که چون باطمه بشینید. حالا اگر که به هر علتی امکانش رو نداشتید یه آجر چیزی زیرتون بذارید به این شکل. من بدون آجر انجام میدم و دقت کنید که پاشنتون اگه جدا میشه از روی زمین یه حوله کوچولو رو رول کنید زیر پاشنه بذارید، یعنی پا نباید بالا قرار بگیره.
خب قشنگ لگنم سنگینه، دستمو داخل قرار میدم، کف دستام ماماسه. ناماسکاراسانا رو میخوایم انجام بدیم. با دستمون زانو رو جدا میکنیم روی قفسه سینه ناماسته و چانه رو میکشیم بالا. اینجا دم شکمی داریم، لگن کاملا سنگین و لخته. و بعد اگه مشکل گردن ندارید کامل میتونید سر رو بین دستتون بیارید، اگه نمیتونید که قفل چانه انجام بدید. خب با هم انجام میدیم. دم، یه حبس دم داریم و بازدم. دم و بازدم ها رو از بینی انجام بدید، ولی یه حبس کوچولو حتما داشته باشید توی دمتون. بسیار عالی. خیلی خوبه، استراحت کنید. میخوایم که تنوعات گربه رو با هم انجام بدیم. اول واجراسانا، دو زانو میشینیم، آرنج رو میچسبونیم به زانو، یه کف دست میریم جلو و بعد 4 دست و پا قرار میگیریم. این میشه استاندارد. خب اول میخوایم یکم جلو عقب حرکت بکنیم. ببینید به این شکل، یعنی قشنگ میتونید حتی لگن رو بخوابونید روی پاشنه یا نزدیکش کنید. در حدی برید جلو که مچ دستتون دردناک نشه. خیلی عالی. چند دور با هم انجام میدیم. خب حالا با هم دایره میزنیم. ببینید به این شکل. 5 تا از راست، نفس، 5 تا هم جهت عکسش. خوبه. خب حالا گربه 1 و 2 به این شکل. سر و لگن رو تیک میزنیم با دم به طرف سقف. با بازدم از انتهای ستون فقرات پشتتون رو گرد کنید. این هم با هم 5 دور انجام میدیم. دم، بازدم، دم، بازدم، دم و بازدم. مرسی. اگه به مچ دستتون فشار اومده آروم میتونید که دستتون رو حالتی که لق انگار مچتون قشنگ بتکونید و به این شکل در جهات مختلف حرکت بدین که فشار از روی مچتون برداشته بشه. خب میخوایم تنوعات آسیاب دستی رو با هم کار کنیم. وضعیت اول پا رو در حد توانمون باز میکنیم. قرار نیست خیلی پا باز بشه، در حد توان. میتونید دستتون رو حائل کنید، لگن رو بلند کنید، دوباره رو زمین بذارید، کف پا حتما اکتیوه. دستتون رو به این شکل قلاب میکنید، انگار دسته اون آسیاب سنگی رو گرفتین تو دستتون. دقت کنید دست نه بالا بره و نه پایین، یعنی در امتداد شانه بمونه. بعد میخوام فقط جلو عقب کنید. یه 10 تا با هم انجام میدید. 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. مرسی. قبل از اینکه بریم سراغ تمرین بعدی، برای دوستانی که حالا در حال درمان برای باروری هستن و یکی از دلایل ناباروریشون همین مشکل تخمدان پلیکیستیک هستش، یه ویدیو کامل برای بحث ناباروری براتون میذاریم. لینکش هم توی دیسکریپشن میذاریم که بتونید تمرین جداگانه داشته باشید. خب همونطور که گفتم در ادامه تنوعات آسیاب دستی، این دفعه که پا رو باز کردید، دستتون رو قلاب کردید، بالا پایین میکنید به این شکل. 2 3 شانه رها، 4 کف پا اکتیو، 5 6 7 8 9 و 10. مرسی. به این شکل استراحت کنید تا بریم وضعیت سوم. خب حالا میرسیم به خود تمرین آسیاب دستی. اینا تازه مقدماتش بود. ببینید به این شکل دست رو قلاب میکنم. از روی یکی از پاها میتونید شروع کنید. یه دنده عقب میگیرید. دقت کنید که آرنجتون خم نشه. من حتی دیدم بعضی از مربیان این تمرین رو اشتباه انجام میدن، یعنی این کار رو میکنن. به هیچ وجه آرنج رو خم نمیکنید. و بالا تنه داره، فقط جلو عقب میشه. 4 5 6 دم و بازدم یادتون نره. 7
8 9 و 10. اگه خیلی خسته شدید میتونید یکی دو نفس استراحت کنید. میخوایم که قرینش هم انجام بدیم. دوباره به این شکل از روی پای چپ دنده عقبمو میگیرم. 2 3 4 5 6 7 شانه رها. 8 دم و بازدم جاری. 9 و 10. مرسی. استراحت. توی این تمرین اوپاویشتا کن آسانا، خم به جلو با پای باز رو میخوایم انجام بدیم تا جایی میره جلو که زانوتون جدا نشه. حالا بعضی ممکنه دستشون به این شکل برسه به پنجه مثل من پشت ساق، بعضیا نه. میتونید مثلا مچو بگیرید، ساقو بگیرید. پس اولویتتون اینه که زانوتون بلند نشه، پشتتون هم گرد نشه. بمونید. کاملا دارین در فضای تخمدان ها هم پالس میفرستید تو این وضعیت. نفس جاری باشه. باز دوستانی که دیسک بیرون زده دارید لطفاً احتیاط کنید. یعنی خیلی جلو نرید یا مکستون رو کوتاه‌تر انتخاب کنید. خیلی خوبه. یه چند نفس دیگه با هم میمونیم و بعد آروم دست رو سر میدیم. میتونید پرانتزی کنید، پا رو هلالی کنید و استراحت. خب حالا میرسیم به اینکه روی پهلوهامون کار کنیم که در قسمت انتهایی خودش روی تخمدان‌ها هم میتونه اثر بذاره. همونطور که نشستم قسمت ساعد راستم رو میذارم رو زمین. حواسم هست که نیمه چپ لگنم بلند نشه. دست چپ رو میکشم میخوابونم رو گوش. اگه مشکل گردن یا سرگیجه ندارید میتونید که سر رو بچرخونید، از زیر بغل نگاه کنید. اگه نمیتونید تو همین وضعیت بمونید. تنفستون شکمی باشه. مدام سمت چپ لگن رو سنگین کنید که بلند نشه پا و لگن. برمیگردیم و سمت دیگه. خوب داریم پهلوها رو باز میکنیم، ضمن که روی تخمدان ها هم میتونید تاثیر بذارید. خون رسانی رو داریم تشدید میکنیم. مرسی. وزنتون رو دست پایینی لطفاً نندازید. تنفس جاریه. کشش. خوب بکش خودتون. تنفست شکمیه. کافیه. متشکرم. الان میخوایم یه پیچ خیلی خوب با هم انجام بدیم. پا رو اول دراز میکنیم، پای راست رو خم میکنیم، میبریم پشت پای چپمون و پیچ مخالفه. دست راست رو میکشم میبرم پشت، دست چپم هم از این قسمت میتونم ببرم که خیلی هم پیچم سنگین نباشه. بعد میپیچم. خب بمونید تا 5 نفس شکمی، یعنی با دم قشنگ شکم رو پر کنید. با بازدم شکم میره داخل، شانه رها باشه، نگاه ثابته. بعد آروم آروم برمیگردید. میتونید که استراحت کنید یا اینکه با من انجام بدید. ببینید الان پای چپ رو میبرم به این شکل. این دستم هم کامل میکشم. شانم رهاست، کف پای راستم اکتیوه، نگاهم ثابته یا چشما رو بستم. تنفس شکمیه. با دم شکم پر میشه، با بازدم به داخل میکشم. دوستانی که پریودید یا دوستانی که مشکل کمر دارید میتونه زودتر برگردید. بعد آروم آروم برمیگردم و استراحت. خب برای این تمرین میخوام که اول کف پای چپتون رو مماس کنید با ران پای راستتون. سینه میچرخه به طرف زانوی پای خم شده. دست راستتون میاد حالا تا انتهایی که میتونید دیگه بر اساس محدودیتاتون، و دست دیگه هم میاد به این شکل. این دیگه نهایت تمرینه. اگه نمیتونید انقدر برید پایین در این حد اشکالی نداره. یه 2-3 تا نفس حداقل بمونید. خوبه. بعد که برگشتیم بالا میخوام حالا سینه به چرخه به طرف این پا و خم به جلو هم روی این پا انجام بدیم. باز اینجا هم به محدودیتاتون لطفا توجه کنید. مثلا دوستی که دیسک بیرون زده داره در این حد میاد جلو، لازم نیست انقدر بیاد پایین. باز اینجا هم بمونید، زانو بلند نشه. تنفس جاریه. بعد آروم آروم برمیگردیم و با سمت دیگه تکرار میکنیم. باز ببینید به این شکل. اول به طرف این زانو میچرخم، از پهلو دارم میرم پایین. باز به محدودیتام توجه میکنم. اینها میتونید در این حد بیاید. یه چند تا نفس شکمی بمونید. کشش رو کاملا احساس میکنید. بعد که برگشتیم بالا حالا سینه میچرخه به طرف این پا و خم به جلو داریم در واقع به این شکل. که باز دوستانی که محدودیت دارید ببینید این سمت من خیلی کم اومدم که ببینید با محدودیت هم میتونید اجراش کنید. خوبه. حداقل 2-3 تا نفس شکمی میتونید شکمی نفس بکشید. بمونید. بعد برمیگردیم و استراحت.
برای این تمرین میتونید دستتون رو پشتتون حائل کنید. حالا بر اساس وضعیت مچتون میتونید به بیرون بگیرید یا به سمت باسنتون. دقت کنید که شانه بالا نیاد. بعد شروع میکنم یکی یکی پاهامو میارم تو شکم، دوباره میذارم زمین. حالا میتونید مثلا پاشنه رو فقط بذارید یا حتی یکم سخت‌ترش کنید. پنجه رو بذارید رو زمین، خودتون تست کنید ببینید کدومش انگار فشار بیشتری رو ناحیه تختان‌ها وارد میکنه. خیلی تمرین خوبیه. حتی میتونید با مکس انجام بدید، به تناوب مثل من هی وضعیت پا رو تغییر بدید. پنجه، دوباره کف پا، دوباره پاشنه و به همین ترتیب. دقت کنید پشتتون گرد نشه دیگه، یعنی دستتون داره به شما کمک میکنه اما وزن رو روش ننداختید. مرسی، عالی و استراحت. در پایان هم میخوایم تمرین پاسچه متناسانه رو انجام بدیم. خیلی تمرین خوبیه برای وضعیت تختان ها. همونجور که نشستم پاهامم دراز کردم، دستمو میکشم از بیخ کشاله میام جلو. باز دوستانی که دیسک بیرون زده دارید خواهش میکنم احتیاط کنید، میتونید کمتر بیاین جلو، ولی نهایتش اینه که دستتون به پنجه برسه، پشتتون اینجوری گرد نشه لطفا. منم یه جایی میونه رو میگیرم. خب میمونیم، نفس جاریه. بسیار عالی. آروم آروم برمیگردین. اگه خواستین میتونید تکرارش کنید. براتون اینجا ویدئوی مثانه، افتادگی مثانه رو میذاریم که تمرین کنید. شاد باشید.